این تصاویر در خانه شهر رمضان انسان هم در مراسم افطاری ماه رمضان که خود ایشان سیاستمداران و مسئولان دولت و در رأس آنان رئیس جمهوری، رئیس مجلس و رئیس قوه قضاییه، همچنین مسئولان اجرایی و نمایندگان مجلس و مسئولان قوه قضاییه را دعوت به افطار کرد. امام در این مراسم سخنرانی نکرد و فقط به امامت آن جمع در نماز مغرب و عشاء ایستاد. ایشان بعد از نماز به حیاط منزل رفت و در آنجا با وجود حضور تمام میهمانان ایستاد و نشان داد که منتظر کسی است که برایش بسیار عزیز است. سپس رئیس جمهور سید علی خامنه ای آمد و امام او را کنار خیش نشاند. این نشان دهنده مسائل بسیاری بود. امام چند هفته بعد و قبل از آن که به بیمارستان برود، استعفای آیت الله منتظری را پذیرفت و این آخرین اخطار امام بود. بعد از ماه رمضان سلامتی امام رو به وخامت گذاشت. بر روز شنبه 23 می 1989 آخرین روز کاری امام در دفتر کارش در جماران بود. ولی امام همونطوری که در آغاز نهضت همچون ابراهیم ایستاد بت شاهنشاهی را شکست، در ادامه راهش بت آمریکا را شکست، بت اسرائیل را شکست و بت سلمان رشدی که یک بتچه کوچک از بت‌های دنیای غرب بود برای مبارزه با اسلام و حقایق اسلام، اونها را هم شکست. بیماری امام سرطان معده بود. این بیماری هنگامی که امام در نجف بود او را می آزرد، ولی به دلایلی نامعلوم همین که امام از نجف هجرت کرد و انقلاب اسلامی را رهبری نمود، این بیماری از جسم و تن امام رخت بربست و حالا بعد از 10 سال دوباره فعال شده است. بر حسب نظریه و گفته گروه پزشکی امام، سلول‌های سرطانی هنگامی که امام از تبعیدگاهش در نجف در سال 1979 بیرون آمد و انقلاب اسلامی را رهبری نمود، از فعالیت و پیشروی باز ایستادند و حالا بعد از 10 سال در سال 1989 دوباره به فعالیت پرداختند. علت اختفا و شروع فعالیت سلول‌های سرطانی برای گروه پزشکی امام نامعلوم بود. بر همین اساس امام را در 24 می 1989 به بیمارستان منتقل کردند و در آنجا فقط 11 روز به سر برد. ایشون خب بیماریشو تا حدودی اطلاع داشت، ولی چون اتکال به خداوند متعال داشت، به هیچ وجه نه ترسی داشت و گاهی اوقات که ایشون
قلبش درد میگرفت و ما در خدمتشون بودیم، یعنی تیم پزشکی میمدیم، برای ما جالب بود که ما نگران بودیم و ایشون از حرکتهای ما و از قیافه ما متوجه میشد که یک موضوع در واقع مهمیه، ایشون ما رو دلداری میداد. شاید در عرض این 42 سالی که من در رشته پزشکی هستم مریضی به این منظمی و به این در واقع خوبی از نظر اجرای دستورات پزشک و برقرار کردن رابطه عاطفی بین طبیب و پزشک ندیدم. ایشون اون چیزی که در واقع برای ما تیم پزشکی مشخص شده بود این بود که ایشون مطیع دستورات پزشک بودن میشه، با اینی که عرض کردم رهبر با اون بزرگی و با اون قدرتمند بود، در سطح جهان شهرت داشت، ولی وقتی که پزشکان چیزی رو توصیه میکردن ایشون دقیق اجرا میکرد. امام برای اداره امور کشور بسیار جدی بود، لذا مسئولین دولت را که شاگردانش بودند مثل سید علی خامنه ای و هاشمی رفسنجانی مرتب به حضور می‌طلبید و برای شنیدن آخرین اخبار بسیار مشتاق بود. روی همین اصل دست از خواندن روزنامه یا گوش دادن به رادیوی کوچکش بر نمی‌داشت تا اخبار اینجا و آنجا را بشنود. امام در این 11 روز باز هم تماس‌هایی داشت و تذکرات لازم را می‌داد. و امام نه از شهادت خودش هراس داشت که در همون زمان قبل از پیروزی انقلاب فریاد زد من سینه خود را برای سرنیزه های شما آماده کردم ولی هرگز زیر بار ظلم و ستم شما نمی روم. زمانی که امام در بیمارستان بستری بود سید احمد خمینی از پدرش جدا نشد و مرتب کنار او بود. کسانی که او را می شناسند از عشق و محبت او درش سخن به میان می آورند، به خصوص از زمانی که برادر بزرگش سید مصطفی در نجف به دست عوامل ساواک و بعثی ها ترور شد. سید احمد خمینی دست راست پدر بود و رئیس دفتر و محرم رازش و تا زمانی که زنده بود هیچ پست و مقامی نگرفت تا اینکه در سال 1993 وفات یافت. یه طبع خیلی شوخی داشتن، ایشون بسیار مهربون بودن، طبع بسیار شوخی داشتن، شاید هیچ کس این چیزهای ایشون رو ندیده و نمیدونه چون فقط با بچه هاشون بودن. ایشون همچنان شوخی میکردن با ما، با بچه ها، به خصوص با بچه ها بسیار مهربون بودن. اصلا نشونه این که این بعدم که آقای هاشمی رفتن بهشون گفتن که به مردم بگید که دعا کنن خدا منو بپذیره. لم يترك روح الله. روح الله یک روز هم نماز را ترک نکرد. با اینکه سنش بالا بود و نیروهای جسمیش شهلیل یافته بود ولی باز هم اصرار داشت نمازش را عادی و طبق معمول اقامه کند، در حالی که اطرافیانش اصرار می‌ورزیدند که نمازش را نشسته بخواند، ولی با اصراری که می‌کرد مجبور می‌شدند کنارش بایستند و مواظبش باشند. گویی این مرد 87 ساله که تمام قوای خود را از دست داده نمی تواند در برابر خدایش خاشع نباشد و نمازش را نشسته بخواند، لذا به خاطر خجالت از خدا به خودش فشار می آورد که تا می تواند نمازش را ایستاده بخواند و خواند ایاک نعبد و ایاک نستعین و تسبیح گویان گفت سبحان ربی العظیم و به حمد و سجده کنان سبحان ربی الاعلا و به حمد. حال امام روز به روز به وخامت می گذاشت، به گونه ای که در روزهای آخر دیگر نتوانست از تختش بلند شود.
بسمه تعالی به اطلاع ملت شریف و عزیز ایران میرسانیم امروز در ساعت 3 بعد از ظهر در سیر درمان حضرت امام مد ظله العالی مشکلی پدید آمد. پزشکان با همه کوشش خستگی ناپذیر خود برای درمان حضرت امام به مراقبت‌ها و درمان‌های لازم سرگرمند. پزشکان تصمیم گرفتند که امام را برای عمل جراحی به اتاق عمل ببرند و غده سرطانی را از معده‌اش خارج کنند. ولی قبل از اجرای عمل امام روح الله درخواست کرد که عالم مسجد محلش در خمین را ببینند. که یه روزی آج احمد آقا تلفن زد که آقا کارتون داره. رفتم خدمتتون عرض کردم چه فرمایش داری؟ فرمود میخوام یه وکالت به شما بدم، هرچه ارثیت در خمین از پدرم به من رسیده تقسیم کنید بین فقرا و بیچارا. که ما رو دستوری که ایشون داده بودن برای امامت جمعه خمین ما میرفتیم، اختلافات اونجا بود که به الحمدلله موفق شدیم برطرفش کردیم، رفتیم بررسی کردیم ببینیم چی از ارثیه پدر به امام رسیده است. 4500 متر زمین از پدر مرحوم امام به امام ارث رسیده بود که بنده اولویت را دادم به خانواده شهدا، مفقودین، اسرا و اینا تقسیم شد بینشون که الان اون زمینا را ساختن و درش سکونت میکنن و به نام کوچه امام، کوی امام قرار داده شده. منظور این است که شما توجه کنید یه شخصی آمده انقلاب کرده و از اون طرف هم چند سال رهبری این کشور را داره، وقتی از دنیا دارد میرد هیچ چیز از این دنیا را نخواست، هیچ مالی، ثروتی، حتی از مقامش. میفرمود به من بگید خدمتگزار، به مراتب من خوشحال میشم تا اینکه بگید رهبر. ساعت 7:30 دقیقه شب سوم ژوئن و ساعاتی مانده به وفات امام، هنگامی که ریه های امام عاجز از نفس کشیدن بودند و آثار درد در چهره ایشان نمایان بود، امام اصرار داشت که نماز مغرب و عشایش را بخواند و این آخرین نماز روح الله بود. و عجیبه که این حالت در وضعی که ایشون به بیمارستان تهران منتقل شده بودن، اون تراشه در لا دهنشون تا نایشون اومده بود که اصلا کسی حرفی میتونه بزنه، ولی امام با اون وضعیت مستحبات نماز خودشون رو انجام دادن و بازم در همون حالت نماز شب رو خوندن. و اگر به فیلم های امام دقت کنید، امام با اشاره انگشت روی تخت بیمارستان، چون ما داریم نماز مستحبی رو انسان این حرکت میتونه بخونه به شرط اینکه به قبله اشاره کنه، و با اشاره ابرو و سرش میتونه رکوع و سجود بکنه. اونجا اگر شما این فیلم امام رو دقت بکنید و برای بیننده باشید، واقعا آخرین تقریبا میتونم بگم کسی که ایشون به هوش بود من بودم بالا سرشون، چون بعد دیگه اصلا به هوش نیامدند. به من گفتن که بگید که بیان اینجا. من رفتم به مادرم و خواهرم، اینا گفتم آمدن دوره ایشون. ایشون دو تا مسئله شرعی رو بر من مطرح کردن. این از عجایب بود که من هی گوشم رو تیز می کردم که این کلمه آخرشون رو بشنوم، چون من مسئله پرسیده بودم راجع به نماز و این فجری که می دونید شبهای بعد. ایشون اون مسئله رو به من جواب دادن. کلمه آخرشون برای من نامفهوم بود، هی سرم رو می بردم جلو. بعد گفتن که چراغ رو خاموش کنید. دو مرتبه فکر کردن شاید ما ناراحت بشیم، گفتن هر کی میخواد بمانه و هر کی میخواد بره، چرا آقا خاموش کنید. که یکی یکی خواهرم و مادرم و اینا از در رفتن بیرون. من باز برگشتم صورتشون رو بوسیدم و دیدم این دستهاشون رو اینطوری
تکون میدن. خود من معتقدم، حالا خدا میدونه، ایشون دارن نماز میخونن. اعتقادم بر این شد که ایشون با این حرکت دست دارن نماز میخونن. چراغو خاموش کردم از در، رفتم بیرون که دیگه ایشون چشمشونو که هم گذاشتن دیگه باز نکردند.